بعد باز دوستامی مشترکن چون عملیات مشترک بود در سایه مشترک داخل شدیم و کسایی که با کمونیست ها ائتلاف کرده بودن و نمیخواستن که ملت ما و مردم ما آرام باشه اونا از اینجا شکست خوردن منطقه را ما تسلیم شدیم بس انشاءالله که به توکل خدا جای دیگه را ما به زودترین وقت فتح خواهد کرد. که اینجا کجا هست؟ اینجا ریاست پنج است. اینجا از نیروهای دشمن تلفات داشته. تلفات؟ تلفاتش خود زیاد شد سوی نمی مردایش هم بلنجا بجا است با میری هنوزم در هر کنج کنار است. یعنی سر به سرش معلوم نمیشه در هر اتاق میری 20 نفر 10 نفر 15 نفر اینه کشتایش مردایش هنوزم پیش ما مانده. کم تو زان تو مرسی تو؟ نه ما در طبقه دوم یکی از تعمیرات ریاست پنج هستیم و به اثر شدت فایرها تمام ساختمان تخریب شد. زده تصاوی که پیم یفته است تقریبا تلفات از اینا تقریبا با 120 نفر است و دیگه برای همه تفتیده است و ببین که تلفاتش 120 نفر است و در هر بلاک افتیده است. خیلی مقاومت کردن، بعد از مقاومت شکست خوردن و گم شدن. بیخی زیاد نفرشان دستگیر شده فعلا پیش ماست. چقدر نفر شما اسیر دارین؟ تقریبا دارم با تعداد 210 نفر. 210 نفر. خودتون معرفی نکردین برام؟ اسم ما ضابط محمد نواب احمدزی، ولایت لوگر، ولسوالی ادرا. چون که مشاهده میکنم فعلا دادست که نیروها و جزء تمامی حزب وحدت اسلامی و حزب قبلا اینا وقتی که در اینجا جایگزین بودن در این موضع قرار داشتن، این مردم منطقه همه اهالی که در چهار طرف از اینا بودن از دیست از اینا همیشه در عذاب بود. در میشه از خانهاشون فیر میکرد، نمیمان که مثلا سر بام خانه خود برای یک کاغین میکردن، یک باغ خدا اوداری میکردن، زمینداری میکردن، هر کاری. خاطر از اینکه اینا همیشه مردم زیر عذاب خود قرار داده بودن، مردم هم به اساس شکایت مردم کتاب الاخره نیروهای حزب وحدت اسلامی و نیروهای حزب اسلامی افغانستان هر دویشان با یک عملیات مشترک از همین استقامت جنوب بالای از همین منطقه عملیات شروع کردن و این منطقه را از لوس وجود ناپاک از اینا پاک سازی کردن و فعلا ما از مردم از این منطقه از همین کسایی که در چهار طرف از این سیاست پنج و شفاخانه نور و نوایسه اینا که مسکن دارن خانه اولا هستن از اینا خواهش میکنیم که بیاین همون طوری که مشاهده میکنن که منطقه در دست ماست و امنیتش به کلی تامین است، میتونن که زندگی آرام خود در اینجا سپری کنن. شکر شما گفتنی دارن برای ما؟ بله ها، گفتنی ما ایست که چند قبل در بالای موازی ما نفرهای شورانیزار با همکاری مشکل ترک کمونیستا تحت فرماندهی جنرال مومن دیز به یک سلسل عملیات زده بودن که بالاخره عملیات شو ناکام شد. با مجاهدین حزب اسلامی افغانستان، با مجاهدین حزب وحدت یک جا به صورت برادرانه بالای موازی از یاد دوباره از خود دفاع کردن، بالای موازیشون حمله کردن و منطقه را از پیشان گرفتن و بالاخره مجبور به فرار شدن. موازی خود اعلان کردن و فرار کردن، چیزشان از بین رفت و چیزشان به طرف خانه و فعلا منطقه تاکیمتش به دست حزب اسلامی و حزب وحدت اسلامی می باشد که شما فعلا هم می بینید که مجاهدین
در اطراف از ریاست پنج کلگی جاگزین شدند و موضع خودم تعیین کردند. تشکر. عملیات بکلو. خانه سرک دارالامان هستیم و همچنان که میبینید تعمیر به کلی از بین رفته و در چند قدمی آن نیز ساختمان در آتش و دود میسوزد و نجیب الله منگل مقصد مربوط کندک هرچی ما خوب در این ساحه آشنایی نداریم ولی کسی هم نیست که ازشان بپرسیم. تانک ساخته ای را میبینید که از نیروهای قبلی جا مانده است و در این تعمیر هیچ کسی را ما نمیبینیم. کلینیک تعمیرای کلینیک حیوانی است و در اینجا نیز کسی را ما نمی‌بینیم. وزارت دفاع معاونت ساختمانی وزارت دفاع مستقر در سرک دارالامان در چند صد متری قصر دارالامان. تاکنون مشاهده کردید ما از وزارت آب و برق تا
تا نزدیکای قصر آمدیم و دیروز شاهد انفجار عظیمی در این نقطه بودیم که تیاره بمب‌هایش را می انداخت و شما در داخل سرک بمب را که توسط تیاره انداخته شده است به خوبی مشاهده میکنید که گوده به این عمق ایجاد کرده است.